اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و احترام خدمت شما محصل گرامی حوزه مجازی مهندس طلبه. خب طبق معمول چند آیه رو از درس 36م بحث تمییز از کتاب بدایت النحو تجزیه ترکیب و ترجمه انجام میدیم. خب آیه اول سوره مبارکه یوسف علیه السلام آیه 4. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انی رأیت 11 کوکبا. خب اینجا ان هست، پس یه اسم میخواد یه خبر. این یا که میشه اسم ان، از حروف ان هم که از حروف مشبهتون بالفعل هست، این ضمیر یا هم اسمش هست. خب کل جمله رأیت 11 کوکبا هم میتونیم خبرش بگیریم به این صورت خبر، پس محلا هم مرفوع میشه. خب همانا من. خب رأیتو خودش فعل ماضی هست، فعل و فاعل هم ضمیر تو هم فاعلش هست. همانا من دیدم. خب چه چیزی رو دیدم؟ 11 میشه مفعول به هست و مبنی بر فتح هم هست. پس همانا من خب دیدم 11 تا کوکب، 11 تا ستاره. پس کوکب هم میشه تمیزش که تمیز ذات بود. همانا من دیدم 11 ستاره. این آیه اول. آیه دوم سوره مبارکه توبه آیه 36 ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا. خب دوباره ان حروف شبیه بالفعل هست، یه اسم میخواد یه خبر. عده میشه اسمش و خبرش هم میشه 12 هم میشه خبرش. خب ان عدت الشهور. خب شهور اینجا مضاف الیه هست، همانا تعداد ماه ها. خب عند الله، عند اینجا ظرف هست، الله هم اینجا مضاف الیه هست دیگه، متعلق به یک فعل مقدر است. همانا به تحقیق تعداد ماه‌های نزد خدا 12 12 شهرن ماه هست. پس شهر هم میشه اینجا تمیز که دوباره تمیز ذات هم هست. این هم آیه دوم. یا آیه دیگه هم ترجمه کنیم. خب انا اکثر منک مالا و اعز نفرا. این هم سوره مبارکه کهف آیه 34. خب انا که مبتداست، اکثر میشه خبرش. اکثر فقط غیر منصرف هست، غیر منصرف، بخاطر همین تنوین نگرفته، نگفتیم اکثرون. خب انا اکثر و منکه. خب منکه جار و مجرور متعلق میشه به اکثر. خب من بیشتر از تو هستم. خب از چه حیثی؟ مالن، پس مال میشه تمیز. و عز و نفرن. خب عز و اینجا واو عاطفه است که عطف کرده عز رو به اینجا اکثر. خب من بیشتر از تو هستم از چه حیثی؟ از حیث مال. و اعز و مقتدرتر، عزیزتر هستم از چه حیثی؟ از حیث نفر، از حیث حالا افراد. پس نفرن میشه تمیزش. این هم آیه بعدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.